یکی باقلا
خاک‌های مخصوص ماسوده. بعد تو چیزی می‌ریزی وسطش؟ پودر رنگ، گردو، ادویه. رشته خشکان درست می‌کنی؟ بله. رشته خشکاتون چنده؟ 15. سرخ کردهش یا؟ بله سرخ کرد. مواد داره تو شیرینیش داره؟ بله. Gel Mete. Yok da bilmem soğusunu al. Yok deme. بپا خانم بپا جان ها باید هم بالا استیمایی نباشه تو اونجا توی اوپن عباس خبر ولی اون پسر خیلی